روزتون خوش دوستان، خوش اومدید به کانال من مریدات ام بافتنی. امروز قراره با هم آموزش بافت این کراپ زیبا به همراه دامنش با هم داشته باشیم. اما قبل از اینکه آموزش رو با هم ببینیم، اگر دکمه سابسکرایب رو فعال نکردید حتما فعال بکنید که من با آموزش های جذابی در خدمتتون هستم. فقط یه نکته داخل آموزش، بعد از اینکه دامن رو من کامل آموزش دادم، نحوه اتصال بند رو من تا این قسمت توضیح دادم. حتما اتصال بالا رو هم انجام بدید که شما تا هر چقدر بخواید میتونید این قسمت رو تنگ و گشاد بکنید. به اضافه اینکه من اومدم بیشتر این قسمت رو کم کردم برای خودم، یعنی در واقع من برای سایز 38 تا 40 بافتم با 3 کلاف کانوای آلیز کتان گلد. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. برای بافت کاپ این تاپ پروانه‌ای من آلیز کتان گلد دارم استفاده میکنم. قلاب من قلاب شماره 3 هستش و اینکه 100 گرم و 330 متر هستش و قلابی که به ما گفته بین شماره 2 تا 4 که من وسط اینا قلاب شماره 3 رو در نظر گرفتم. خب برای بافتش در ابتدای کار ما یه گره میزنیم. ماجیک رینگ ما با 5 تا زنجیره شروع میشه. 1 2 3 4 5. میام به اولین زنجیره بستم رو میزنم. 3 تا زنجیره میزنم معادل 1 پایه بلند. 5 تا پایه دیگه هم میبافم. ببینید من داخل دیسکریپشن سایز ها رو بهتون میگم. تا اینجا هم شفاهن خدمتتون میگم. برای سایز اسمال شما 5 تا پایه ببافید. 1 2 3 4 5 و 6. 1 2. برای سایز اسمال شما 5 تا پایه بزنید. برای میدیوم و لارج 6 تا. برای ایکس لارج 7 تا. برای 2X 8 تا پایه بلند مجاز هستید بزنید. من داخل دیسکریپشن توضیحات رو دوباره براتون می نویسم. اینجا شفاهن دارم توضیح میدم. پس برای میدیوم من الان 6 تا پایه بلند بافتم. رج بعد 3 تا زنجیره میزنم. کارو برمیگردونم. میام داخل هر کدوم 2 تا میبافم. 6 تا پایه دارم. پس در انتهای کار بافت من 12 تا میشه. داخل هر پایه من 2 تا میبافم. در واقع افزایش به این شکل. و این هم روی سومین زنجیره 2 تا. 3 تا زنجیره میزنم. کارو برمیگردونم. دوباره داخل پایه اول 2 تا میبافم. بعدی به صورت تک. بعدی 2 تا. پس اولی افزایش، بعدی به صورت تک، بعدی افزایش، دوباره بعدی به صورت تک، بعدی افزایش 2 تایی، خونه بعد 1 دونه، دوباره بعدی 2 تا، خونه بعد 1 دونه، دوباره بعدی 2 تا، خونه بعد 1 دونه، بعدی 2 تا. در انتهای کار روی سومین زنجیره 1 دونه. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. کارو برمیگردونم. از این رج فقط ابتدا و انتهای کار 2 تا میبافیم. بقیه به صورت ساده
توی هر خونه من یه دونه میبافم. در واقع ساده بافی انجام میدم. این کار رو حالا من الان ببافم، برسم به انتهای کار نشون بدم. ببینید ساده بافی رو انجام دادم به سومین زنجیره دوباره 2 تا. پس ابتدا و انتهای کارمون رو از این به بعد فقط 2 تا میبافیم، بقیه ساده بافی. یعنی دوباره این رج 1 2 3 کارو برمیگردونم، میام اینجا 2 تا میبافم، دوباره میرم داخل بعدی به صورت تک میبافم. دوباره به اینجا که رسیدم روی این قسمت 2 تا میبافم. همینجور رفت و برگشت من این کار رو ادامه میدم تا 17 رج. برای مدیوم 17 رج، برای اسمال 15 رج، برای لارج 19، برای ایکس لارج 21 و برای 2X 23 رج باید بافته بشه. باز این یک حالت رندومی داره، شاید یکم پس و پیش بشه. باز سایز بزنید، ببینید از اینجا باید به این شکل رجی رو که میخواین تا این قسمت یعنی جلوی کارمون. من الان اینجا برای من تقریبا 20 سانت شده. این برای من کافی هستش. به این شکل باز تو داخل دیسکریپشن براتون می نویسم. پس من این بافت رو 17 رج ادامه میدم. فقط ابتدا و انتهای کار رو اضافه می کنم. بقیه کارمون ساده بافی هستش. بچه ها ببینید من 17 رج بافتم. از اینجا به بعد ما باید پایه های کوتاه دور تا دور ببافیم. پس میام یک تک زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، روی تک تک پایه ها یک پایه کوتاه بافته میشه. به این شکل پایه های کوتاه میبافم. پس این قسمت رو تا اینجا میبافم، ادامه رو بهتون میگم. خب ببینید دوستان، به انتهای کار رسیدم. روی سومین زنجیره میام یک پایه کوتاه میبافم. حالا باید این قسمت رو ببافم. روی هر کدوم از این فضاها من 2 تا پایه کوتاه میبافم. میرم داخل بعدی 2 تا، میام اینجا 2 تا، دوباره روی بعدی 2 تا، میام داخل بعدی 2 تا. به این ترتیب این قسمت رو هم میبافم تا اینجا بهتون نشون بدم. خب ببینید دارم به انتهای کار میرسم. اینجا رو هم 2 تا میزنم، میرسم به این قسمت حلقه جادویی که داخلش ما 6 تا پایه زدیم. پس دوباره میام همینجا پایه کوتاه 6 تا میزنم. 2 3 4 5 و 6. دوباره میام این طرف، روی هر کدوم 2 تا میبافم. به این شکل ادامه میدم. به انتهای کار رسیدم. ببینید اینجا رو که زدم، میام این قسمت یک بس میزنم. حالا میخوایم بند کار رو ببافیم. ببینید کار به این شکل شده. میام برای بندش 1 2 3 زنجیره میزنم، میام همینجا یک پایه
بلند. 1 2 3 زنجیره میرم داخل این قسمت، یک پایه بلند. 1 2 3 میام اینجا، یک پایه بلند. 1 2 3 به این حالت میبافم. 1 2 3 میرم این داخل. 1 2 3 میبافم. فکر کنم در حدود 40 تا من به این شکل بافت رو انجام بدم. خب من 40 تا به این شکل بافتم. حالا میخوام برگردم، میام 3 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت، یک پایه کوتاه، 3 زنجیره میرم داخل بعدی، یک پایه کوتاه، دوباره 3 تا زنجیره میام داخل بعدی، یک پایه کوتاه. ببینید به این شکل. دوباره 3 تا زنجیره میام این قسمت، پایه کوتاه. به همین ترتیب تا انتهای کار من به این شکل میبافم. به این حالت. به انتهای کار میرسم، 3 تا زنجیره و میام به این قسمت، بستم رو میزنم و بندم به این شکل میشه. یه تک زنجیره و نخم رو این قسمت کات میکنم. و کار به این حالت شد. حالا اون سمت دیگرم باید ببافیم. خب ببینید دوستان، من این دوتا کاپ رو بافتم. این قسمت بعد از اینکه پایه های کوتاه رو بزنیم، من اینجا نخ رو کات کردم، یعنی اینجا دیگه بند رو نزدم مثل اینجا، چون باید دو طرف قرینه هم دیگه بشه. نخم رو این قسمت کات کردم، بند رو اومدم از این رس شروع کردم به بافت. حالا میخوایم بدنه کار رو ببافیم. ببینید من الان اینجا این بدنه رو چند رج بافتم به اندازه، ببینید الان اینجا به این شکل میشه. دور کمر، به اندازه دور کمر شما متر رو میذارید و زنجیره میزنید. فقط تعداد زنجیره هایی که میزنید باید مضربی از 10 باشه. من به این شکل تا اینجا الان بافتم. حالا بریم پترنش رو با هم دیگه ببافیم که ببینید به چه صورت هستش. هنوز بافت تکمیل نشده. ببینید این قسمت روی کار هست و این قسمت هم پشت کار. خب من با یک رنگ دیگه ای، چون فقط جهت آموزش هستش، پترن رو بهتون یاد بدم، میایم در ابتدای کار یک تک زنجیره میزنم، شروع میکنم به 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 تا زنجیره. دوباره میرم 10 تا زنجیره بعدی، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. دوباره میرم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. پس شما به همین شکل به هر تعدادی که میخواین زنجیره میزنید، فقط باید مضربی از 10 باشه. بعد از بافت زنجیره ها، حالا دور تا دور رو که بافتید، میایم 1 2 3 4 5 تا زنجیره ابتدای کار میزنیم که 1 2 3 تا زنجیره. ببینید الان اینجا 1 2 3 4 5 3 تا زنجیره مدل یک پایه بلند، 2 تا دونه هم زنجیره برای فاصله. میام داخل پایه بعدی و یک پایه بلند میبافم.
به این شکل یه وی اینجا تشکیل میشه. یک دونه زنجیره میزنم، میام 1 2 3، میام روی چهارمی 3 تا رو رها میکنم، میام روی چهارمی و شروع میکنم به زدن 3 تا پایه بلند به صورت تک روی هر زنجیره. به این شکل یه تک زنجیره میزنم، دوباره 1 2 3 تا رو رها میکنم، میام روی چهارمی و یک پایه بلند، 3 تا زنجیره و یک پایه بلند به صورت وی. دوباره یه تک زنجیره میزنم، 1 2 3 3 تا رها، میام داخل چهارمی، این یک پایه به صورت تک، میرم روی زنجیره بعدی، 2 روی زنجیره بعدی، 3. ببینید کار رو. دوباره یه تک زنجیره، 1 2 3، میام روی چهارمی و ویمو تشکیل میدم، 3 تا زنجیره و پایه بلند دوباره داخل همین قسمت. دوباره یه تک زنجیره میزنم، 1 2 3، میام روی چهارمی و یک پایه تک، 2 پایه تک و سومین پایه. ببینید به این شکل. میام دوباره یه تک زنجیره میزنم، 1 2 3 تا رها میکنم خونه، میام روی چهارمی، 3 تا به جای 3 تا زنجیره 2 تا زنجیره میزنم ابتدا و انتهای کار و این قسمت پای بلند بعدی. به این ترتیب رج 1 به این شکل بافته میشه. میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم، این کار به حالت رج رفت و برگشته. میام داخل این فضای 2 زنجیره 3 تا پایه بلند دیگه هم باید بافته بشه، یعنی 1 2 3 و 4 میشه 4 تا پایه بلند با این 3 تا زنجیره اول. میام یه تک زنجیره میزنم، میام روی این 3 تا پایه، روی پایه دوم یک پایه بلند میبافم، یه تک زنجیره میزنم. حالا این بار داخل این وی رو من باید 7 تا پایه بلند ببافم، 2 3 4 5 6 و 7. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام روی این 3 تا رو پایه وسط یک پایه بلند، دوباره یه تک زنجیره، میام تو این فضای وی یک پایه، 2 پایه، 3 4 5 6 و 7. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام ما بین این 3 تا رو پایه وسط یک پایه بلند، دوباره یه تک زنجیره میزنم، میرسم به آخرین ویمون، داخلش 4 تا میبافم، 1 2 3 و 4 به این شکل. رج 3 دوباره 3 تا زنجیره میزنم، بعد از زدن 3 تا زنجیره کار رو برمیگردونم، میام رو پایه دوم هم یک پایه بلند میبافم، 2 تای بعد رو نمیبافم، یه تک زنجیره میزنم، میام میرسم به این پایه تک، اینجا وی رو میبافم، یک پایه، 3 تا زنجیره و یک پایه، دوباره یه تک زنجیره میزنم، 1 2 تا
خونه جا میذارم پایه، 1 2 تا پایه هم اینجا جا. اینجا 3 تا پایه برام میمونه. پس 3 تا پایه رو به این شکل میبافم. 1 2 و 3 به این شکل. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، میام اینجا وی میبافم، 3 تا زنجیره و پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره میزنم، 1 2 تا پایه رها، 3 تا پایه بعد رو پایه بلند روی تک تک میبافم. اینجا این 2 تا پایه بافته نمیشه. دوباره یه تک زنجیره میزنم، پایه وسط، پایه تک رو میام یه وی تشکیل میدم که فاصله 3 زنجیر است. دوباره یه تک زنجیره میزنم، 2 تا پایه رو نمیبافم، میام روی 2 تا پایه آخر به این شکل 2 تا پایه میبافم و کار در رج 3 به این شکل میشه. برای رج 4 دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. دیگه به این قسمت این یه دونه کاری ندارم. میام داخل این وی باید 7 تا پایه بلند ببافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. ببینید دوستان اینجایی که 7 تا رو میبافیم میشه قسمت روی کار. میبینید اینجا پایه ها به چه شکله روی کار؟ پشت کار به این شکل میشه. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم، ما بین 3 تا پایه میام پایه وسط، 1 پایه بلند. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام 7 تا پایه بعدی، 1 2 3 4 5 6 و 7. یه تک زنجیره. دوباره ما بین این 3 تا میام پایه وسط، 1 پایه کوتاه. دوباره یه تک زنجیره، میام این قسمت 7 تا پایه بلندم رو میبافم. 1 2 3 4 5 6 و 7. دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام اینه دومی رو کار ندارم، میام روی اولین 3 زنجیرم 1 پایه بلند میبافم. ببینید الان بافت ما توی 4 رج تکمیل شد. حالا دوباره میایم از این رج شروع میکنیم. یعنی چی؟ میام 3 تا زنجیره مدل 1 پایه بلند و 2 زنجیره برای فاصله. همینجا میام ویمو تشکیل میدم. یه تک زنجیره میزنم، میام روی 1 2 روی سومی. دوباره میام اینجا 3 تا پایه میبافم. یه تک زنجیره میزنم، میام روی این پایه تکم وی رو میبافم. 3 تا زنجیره پایه بلند، دوباره تک زنجیره، میام روی 3 تا پایم، این 2 تا کناری ها رو نمی بافم. دوباره تک زنجیره، میام اینجا 1 2 3. دوباره میام ویمو تشکیل میدم، تک زنجیره میزنم، دوباره 2 تا رها، میام روی 3 تا پایه بعدی، 3 تا پایه میبافم، تک زنجیره، میام روی سومین زنجیره، 1 پایه بلند، 2 زنجیره و 1 پایه بلند میبافم. در واقع میشه این رج اولمون به این شکل. رج بعد 1 2 3 میشه رج در واقع دوم.
4 تا پایه گفتیم میبافیم. یه دونه که این 3 تا زنجیره هست، 3 تا پایه دیگه. دوباره تک زنجیره میزنم، میام روی این 3 تا پایه وسط یه دونه، دوباره تک زنجیره میزنم، میام اینجا 7 پایه‌ام رو میبافم. در واقع میشه رجه دوم. به همین ترتیب به هر ارتفاعی که خواستید بلوزتون باشه، کراپتون باشه، ادامه میدید. من هم میبافم. الان این قسمت رو من تا اینجا بافتم. به هر ارتفاعی که خواستم میبافم. ببینید یه مقدار هم کارکش میاد. بعد از بافت بهتون نشون میدم که باز باید چی کار بکنم. خب ببینید دوستان، من 7 تا از این گلا تشکیل دادم. 1 2 3 4 5 6 7 تا. من اینجا نگهش میدارم. ببینید اینجا نخم رو کات نکردم. این قسمت رو نگه میدارم. شاید نیاز باشه گل بیشتری ببافم برای ارتفاع کارم. اما الان این قسمت رو نگه میدارم. شایدم کوتاه دلم بخواد. کاپو بهش اتصال میدم. بعد از اینکه اتصال کاپو انجام دادم تنخورش رو میبینم. اگر خواستم ارتفاعش رو بیشتر میکنم. اگر نه همین مقدار کافی هستش. و اینکه انتهای کارتون حتما باید به این شکل تموم بشه. یعنی این گل و اینجا پای بلند این وسط که حاشیه پایین کارتون به این شکل باشه. حالا این قسمت ابتدای کاری که ما اومدیم زنجیره زدیم و کار رو شروع کردیم. میام اینجا به خاطر اینکه بخوایم به کاپمون اتصال بدیم از قسمت روی کار، ببینید اینجا پشت کار حالت پای بلندمون حالت برجسته داره. این قسمت روی کار هستش. پس میام از اینجا به این شکل نخه من کامبای بعدی چون یه مقداری داشتم با اون، برای همین بهتون گفتم یه نصف کامبا تا الان برای من کافی بود. میام اینجا نخم گره میزنم، از اینجا عبورش میدم، یه تک زنجیره داخل این قسمت ها رو یک پایه کوتاه میزنم. حالا میرم توی این فضا 3 تا پایه کوتاه میزنم. 1 2 3. میام روی تک تک این 3 تا پایه 3 تا پایه کوتاه میزنم. پس فقط داخل زنجیره ها رو من 3 تا پایه کوتاه میزنم. روی این قسمت یک پایه کوتاه. دوباره اینجا 3 تا. میرسم دوباره این قسمت 3 تا پایه کوتاه. ببینید به این ترتیب تا انتهای کارم میبافم. خب ببینید دوستان، من این قسمت رو بافتم. به این قسمت کار که رسیدم 3 تا پایه کوتاه رو زدم و این روی این پایه بلند هم یه دونه زدم. یه مقداری از نخم رو برداشتم داخل سوزن کردم. حالا باید کاپا رو به این شکل از قسمت، ببینید اینجا این 6 تا زنجیره‌ای که زده بودیم و داخلش بافته بودیم، باید به این قسمت اینجا ابتدای هر طرف ما کاپا رو به این شکل قرار بدیم که بعد برمیگرده و روبروی هم قرار میگیره. حالا من الان دوخت این قسمت رو بهتون نشون میدم. اون یکی هم به همین شکل دقیقاً دوخته میشه. پس بریم با هم دوختش هم ببینیم. خب ببینید از اینجا 1 2 3 4 5 6 تا میام روی سومی به این شکل. یک بار دیگه هم، حالا باید گندمی به گندمی، یک بار دیگه هم این کار رو جهت محکم کاری انجام میدم. حالا میرم رو گندمی بعدی. این هم گندمی بعدی. به این شکل میگیرم و میدوزم. دوباره میرم روی گندمی بعدی و این قسمت.
به این ترتیب دونه به دونه، گندمی به گندمی من این کار رو انجام میدم. الان این گندمیه با این قسمت. به این شکل میدوزم تا انتهای کار. این قسمت کاپ هم به همین شکل به اینجا اتصال میدم و میدوزم و بعد برمیگردم باز بهتون میگم. خب بچه ها ببینید این قسمت من دوخت رو هم انجام دادم. فقط یه چیزی بهتون بگم، من اون چند رج رو که بهتون گفتم احساس کردم یه مقدار برای من کوچیکه، دوست داشتم ادامهش بدم. یعنی در واقع من 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 رج بافتم و کار به این شکل شد. دوست داشتم یه مقدار کیپ‌تر باشه. در واقع این سمت رو هم دوختش رو انجام دادم. حالا میخوام این قسمت بند جلوش رو که من با 20 تا این کار رو به اتمام رسوندم، این سمت رو بافتم. میخوام این سمت رو بهتون نشون بدم. ببین از اینجایی که دوخت رو انجام دادیم، ما از همینجا باید نخ رو وارد بکنیم. دقیقا همین کاری که برای بندش انجام دادیم اینجا هم به همین شکل میام 3 تا زنجیره میزنم، همینجا دوباره میام این قسمت نخارم میتونم بگیرم پشت کار پنهان کنم، 1 پایه بلند. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میرم داخل، 1 پایه بلند. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میرم داخل، 1 پایه بلند تا 20 تا. خب من 20 تا رو بافتم. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میام روی این وسط پایه بلند، 1 پایه کوتاه. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میرم روی بعدی، 1 پایه کوتاه. دوباره 3 تا زنجیره میزنم به همین شکل تا انتهای کار. مثل بافت بند بالا همین کار رو تکرار میکنم و در انتهای کار به این قسمت بستم رو میزنم و نخم رو کات میکنم. خب برای بافت دامنش هم شما به هر ارتفاعی که خواستید میتونید ببافید و اینکه سایزی که میخواید بزنید دور اون برجستگی که بیشتر دارید، مثلا دور باسن اگر هستش دور باسن رو سایز بزنید 2 سانت 3 سانت کمتر، چون به یک حالت ضبدری دو طرفش قرار میگیره، البته کیپ میشه. بعد سایز کمرتون اگر کمتر بود، وقتی که قسمت بالا رو خواستیم پای کوتاه ببافیم یه مقداری کار رو جمعش میکنیم. من حالا به این ارتفاع بافتم. دقیقاً مثل تاپ هستش مدلش، یعنی همون 10 تا به اضافه 5 تای اول که از اینجا بافتمون شروع میشه. یعنی در واقع من به این شکل بافتم. در واقع از اینجا دوباره به همین شکل در ابتدای کار که 5 تا زنجیره میایم، همونجا دوباره بیمون رو تشکیل میدیم، یه تک زنجیره میزنیم، میایم 3 تا رو رد میکنیم، روی 4می 1 پایه 2 پایه 3 پایه بلند میبافیم، دوباره یه تک زنجیره میزنیم، 3 تا زنجیره رو رها میکنیم، میریم روی 4می بیمون رو تشکیل میدیم، 1 پایه بلند 3 زنجیره و 1 پایه بلند که ویمون میشه تو خونه، دوباره یه تک زنجیره و به همین ترتیب ادامه میدیم. بافتش رو بهتون نشون دادم، مدل رو بهتون یاد دادم. من حالا اون سمت دیگر رو هم میبافم، اتصالش رو بهتون میگم و اینکه این قسمت کمر از اینجا میشه. در واقع انتهای کارمون مثل همون تاپ با همین 7 پایه بلند و در انتهای 1 پایه بلند وسط تموم میشه. یعنی شما هر تعداد گلی رو که خواستید تشکیل بدید از ابتدا تا انتهای کار، انتهای کارتون باید به این شکل تموم بشه که این حالت دالبر قسمت پایین کارتون میمونه. پس من اون سمت رو هم میبافم و بعد اتصالش رو بهتون میگم به چه شکله
و همینطور جمع کردن قسمت کمر. خب بچه ها ببینید من کامل 16 تا گل بافتم صدفی. باز بستگی به خودتون داره ارتفاع دامنی که میخوایم ببافین. حالا من میخوام این کمر رو جمعش بکنم، پس دوباره باید بیام از این قسمت و حتما روی کار باشه، این قسمت پشت کار به این شکل نباشه. میام از اینجا دوباره نخم رو باید اتصال بدم. حالا باید کمر رو جمعش بکنم. شما باز بستگی داره به اینکه به چه شکلی کمرتون، ممکنه شاید کمر شما باریکتر نباشه، پهن‌تر باشه، تمام اینها هستش. پس من الان این روشی که دارم میگم برای کمر خودم هست. شما شاید مجبور بشید اینجا 2 تا ببافید یا اینجا که یه دونه بافتید اینجا رو 3 تا ببافید. باز بستگی داره که به چه شکلی جمع بشه. من میام همینجا یک پایه کوتاه، میام داخل این فضای 3 زنجیره یک پایه کوتاه، میام مابین این 3 تا پایه مابینشون میرم. پس به جای اینکه 3 تا پایه ببافم مابین برم 2 تا میبافم. به این شکل جمع میکنم کارم روی 3 زنجیره یک پایه. این نخم رو دارم میارم اینجا، دوباره روی این وی یک پایه، دوباره اینجا یه دونه، دوباره میام ما بین این 2 تا یه دونه، این قسمت هم یکی، دوباره میام اینجا یکی، میام این وسط وی یکی. میبینید داره کارم جمع میشه. دوباره میام اینجا یه دونه. به این ترتیب تا انتها میبافم. شما هم مثل من ببافید. ببینید اگر تنگ شد میتونید این قسمت رو کم و زیادش بکنید. خب ببینید من 2 طرف دامن رو بافتم، قسمت بالاش رو هم، این قسمتش رو هم کم کردم. حالا میخوایم بند رو به حالت ضربدری، پس میام به این شکل کنار هم قرارش میدم. ببینید به این شکل. حالا باید زنجیره بزنیم. من 300 تا زنجیره زدم. باز شما به اون ارتفاعی که میخواین کارتون باشه. من کوتاه در نظر گرفتم، شما شاید بخواید بلندتر در نظر بگیرید. این باز بسته به خودتونه. زنجیره زدنم بهتون میگم. و حالا باید به صورت ضربدری این بندش رو هم وصل بکنیم. ببینید دقیقاً 2 تا بند یه شکل به صورت من 300 تا، بین 250 تا 300 تا میتونید بزنید. حالا بهتون بگم چجوری هم زنجیره رو بزنید و دیگه بریم برای زنجیره زدنم. به این شکل یه گره میزنم، شروع میکنم به این حالت زنجیره زدن به اون مقداری که میخوام. پس بین 250 تا 300 تا من زنجیره میزنم که من 300 تا زدم. خب بچه ها ببینید نخ رو ما باید از این قسمت های وی عبورش بدیم، از این قسمت ها، جایی که ویمون تشکیل شده بود. این قشنگ کنار هم رو به رو قرار میدیم و نخ رو، یعنی اون زنجیره‌ای که زدم رو میام به این شکل میارم از 2 طرف بیرون. میام نخ رو به مساوی هم دیگه به این شکل نگه میدارم. حالا میام این قسمت میرم توی وی بعدی، این رو هم میرم توی وی بعدی. ببینید از این وی میارمش بیرون دیگه. حالا این ضربدرش بستگی به خودتون داره که چقدر میخواین گشاد یا تنگ بشه. دوباره اینجا به این ترتیب هم این قسمت و هم طرف دیگر رو باید به همین ترتیب ما انجام بدیم.
دوباره باید روی وی. اینجا هم روی وی، رو به روی هم دیگه دقیقاً. حالا من انجام میدم، برمیگردم. ببینید بچه، ببینید من تا آخر انجام دادم. این قسمت بالا رو هم به این شکل به اینجا اتصال دادم و بعد یه گره زدم و به این شکل کار انجام میشه. حالا اون طرف هم به همین ترتیب من انجام میدم و بعد پایان کار رو داخل عکس میذارم. اینجا هم که گشادی و تنگیش بندا به خودتون ارتباط داره که چقدر میخواین گشاد و تنگ بشه. امیدوارم این آموزش رو دوست داشته باشید.